طرح‌های پدافند غیرعامل، استفاده از امکانات و تجهیزات بسیار پیشرفته و به واسطه پراکندگی این مجموعه‌ها و تأسیسات در سرزمین پهناور جمهوری اسلامی آمادگی مقابله با هر گونه تهدید و از سوی رژیم صهیونیستی داریم. مراکز هسته‌ای دشمن شناسایی شدند. اطلاعات لازم از همه اهداف در اختیاره و به اصطلاح دست‌ها روی ماشه شلیک موشک‌های قدرتمند ما برای نابودی اهداف مشخص شده است. اگر هر گونه تهدیدی و اقدامی از سوی رژیم جعلی صهیونیستی علیه تأسیسات هسته‌ای کشور به عنوان تحت فشار قرار دادن جمهوری اسلامی استفاده ابزاری کند، تجدید نظر در دکترین و سیاست‌های هسته‌ای جمهوری اسلامی و عدول از ملاحظات اعلامی محتمل و قابل تصور می باشد. با این حال این امکان برای جمهوری اسلامی و نیروهای مسلح وجود دارد. اگر هر گونه تهدیدی و اقدامی از سوی رژیم جعلی صهیونیستی علیه تأسیسات هسته‌ای کشور به وقوع بپیوندد، امکان مقابله به مثل با استفاده از سلاح‌های پیشرفته وجود خواهد داشت و قطعاً مراکز هسته‌ای رژیم مورد تهاجم و عملیات قرار خواهد گرفت.